سلام مجدد دارم خدمت همه شما دوستان عزیز. میریم ادامه ویدیو. تو این قسمت ما میایم روی بخش انالایز ویدیوهایمون یا پست هایمون صحبت می داشته باشیم و بحث میکنیم و نکاتی را که ما باید مورد توجه در بخش پست نمودن ویدیوهایمون داشته باشیم را هم میگویم که در کدام وقتها و تایم ها و روزها میتونیم ویدیو خود را انتشار بکنیم، مخاطبای ما از کجاها هستن، با کدام کلمات واژه ها اونا جستجو میکنن، از کدام واژه ها میتونیم در بخش ویدیوهای ما استفاده بکنیم یا تک ها میتونیم استفاده بکنیم و همینطور میتونیم که مخاطبای خود را بیافیم. به این ترتیب اگر این ها را ما مد نظر بگیریم خیلی راحت میتونه که کانال ما با زودترین فرصت بازدیدهای بیشتر بگیره و سابسکرایب هایش هم بره بالا. خب آمدیم در قسمت کانال، ما میایم روی یوتیوب استودیو میریم و محض وارد شدن میایم در قسمت اینجا داشبورد. از این قسمت هم میتونیم وارد بشیم. در بخش اول زمانی که ما از بخش محتوا بیایم، در این بخش هم میتونیم که از اینجا بیایم در قسمت این بخش هم اوکی بکنیم. میتونیم که حالا اینجا بیایم قسمت اول، میتونیم که همینجا عنوانش بیایم تغییر بدیم، دوباره از ویدیوهای کوتاه باشه یا پست هایمون هر چیزی تو این قسمت میتونیم که شرح و توضیحاتش هم تغییر بدیم. بخش بعدی بخش جزئیات است که این بخش من اوکی بکنم. اول چیزایی که اونقدر مهم نیست من اون نکات هم میتونم اشاره در همینجا داشته باشم. بعد میریم بخش های مهم. اینجا هم عنوان هم میتونیم، اینجا یک کمی بر ما پیشرفت انکشاف داده که اینجا میتونیم بیشتر چیزها رو تغییر بدیم و این چیزها رو میتونیم بیایم دوباره براش تنظیم بکنیم. توضیحات هم تو اون قسمت بود، تامنیل هم میتونیم تو این قسمت انتخاب بکنیم، دوباره حذف بکنیم، چنج بکنیم و میتونیم که پلیلیست رو چنج بکنیم. همچنان این تنظیمات رو میتونیم که در جلسه بعدی که من رویش اشاره کردم میتونیم که تو این قسمت بیاید از اینجا در قسمت بخش یوتیوب استودیو بخش جزئیات میتونیم که دوباره بیاید در قسمت آن آیکن قلم بیاید دوباره تغییر بدید. خب اینم از این بخش میتونید ذخیره بکنید و راحت کارمان تو این بخش تمام میشه. خب بخش بعدی ما در این بخش اینجا میتونیم از این قسمت این بخش انالایز بیایم اوکی بشیم رویش و بیایم ویدیوهای ما رو ببینیم که چی شده. خب من از اینجا وارد میشم، باز روی این بخش ها میام اشاره میکنم. از این بخش مثلا یه ویدیویم که حالا خوب است، بازدیدش خوب است، من رویش اوکی میکنم. مثلا من روی این اوکی میکنم، میام 1400 بازدید خورده. در بخش تجزیه و تحلیل این ویدیو شارت من تو این قسمت بیام، حالا زمانی که انتشار شده، از زمانی که انتشار شده تاریخ تو این قسمت نشان میده برام. شما هم تو این قسمت میبینید که در 10 دقیقه تو این قسمت آمده، در 50 دقیقه 114 بازدید خورده و همینطور آمده در 2 ساعت و 45 دقیقه اول هم 600 و همینطور روز جمعه و 15 اوت تو این قسمت آمده تا این دم. امروز که روز جمعه هست و همینجا 9 ساعت از این ویدیو شارت من گذاشته که در همینجا آمده 14 ساعت بازدید خورده. خب اینم از این بخش است که شما میتونید از این جا بیاید ببینید زمان که ویدیوتون خیلی بازدید گرفته. حالا میتونید از همین قسمت بشنوید که ویدیوهای دیگرتون هم ببینید و بیاید این قسمت ببینید و که در کدام وقت و یا در کدام ساعت ها بازدید بیشتر خورده مخاطبایتون هم بوده. تو اون قسمت ها میتونید که ویدیو خودتون رو هم در همان زمان بیاید پست بکنید. خب اینم از این بخش بود که من رویش اوکی کردم. این بخش هم اگر شما لیفت اوکی بکنید اینجا میام براتون گزارش را براتون میدم که بازدید مکمل را تو این قسمت گفتم. معمولا گفته بین 70 از 0 تا 70 حتما فیصدی
بیشتر حد معمول نسبت به شارت بعدی تان بوده که بازی بیشتر گرفته. عمل کردش هم گفته، تعداد کل بازی و زمان انتشار ویدیو این بخش هم گفت. حالا تو این قسمت هم میتونیم که اگر ویدیو شارتمون حالا ازش یک ماه یا بیشتر از یک ماه گذاشته، میتونیم که تو این قسمت اون زمان رو اوکی بکنیم و بیایم تحلیل و تجزیه و تحلیل ویدیو رو از اون زمان ببینیم. خب این بخش میام در این بخش بعدیش اینم بر این اساس میام برای ما نشان میده که در همونجا من براتون گفتم محتوا بازدیدها رو گفته از زمان تماشا مشترکی. این 5 مشترک آمده برای من جمع کرده، تعداد بازی 15 و نرخ کی آگاهی. تو این قسمت ها میتونید اینا هم ببینید. این بخش هم که ما با اینا کار نداریم، میتونید که در این بخش بیاید حالا کلمات را بیاید فیلتر بکنید که از اون کلمات در بخاطر جستجو تو این قسمت استفاده نشه. و تو این قسمت هم میتونید که گزارش خود را تو این قسمت یا چیزی تو این بخش ذخیره بکنید از خود. خب اینم از این بخش بود. میام بخش بعدی. در بخش بعدی ما یک گزینه به نام تدوین داریم. این بخش خیلی مهمه برای کسانی حالا برای پست هایی که حالا ویدیوهایتون طولانی هستن. شما میتونید که از طریق شارت، حالا شارت اکثریت مخاطبان حالا شارت بیشتر میبینن، شما میتونید از همین طریق و بازی همچنان بیشتر میگیرن، میتونید از همین طریق بیاد پیشنهاد بدید ویدیوی بعدی اون پست ویدیوی اصلی که حالا 19 دقیقه شما پست کردید، میتونید از همینجا پیشنهاد بدید برای مخاطباتون که برن اون ویدیو ببینن. حالا چه قسم تو این قسمت مثلا آمدیم تو این بخش، من میام ویراژ رو میزنم. حالا من تو این قسمت آمدم پیشنهاد دادم که اگر اوکی بکنم کسی بینده باشه، مثلا تو این قسمت میام و پیشنهاد میدم مخاطب این قسمت اگر اوکی بکنم میبره در قسمت این ویدیویی که پیشنهاد براش داده. شما هم میتونید تو این قسمت مثلا بیاید در همین جا به طور مثال میتونید که از اینجا ویدیو پیشنهاد بدید، یا همچنان میتونید که بخشای بعدی که تو این قسمت گذاشته کانال یا دوستان یا یک کانال دیگری دارید میتونید که اون پیشنهاد بدید، یا همچنان این قسمت هم میتونید که لوگوی کانالتون رو بیاد پیشنهاد بدید که به خاطر سابسکرایب بهتر است، خوب است که سابسکرایب بکنن. و در قسمت بعدی هم میتونید که فهرست پخش منظورش به لیست هست که میتونید اونو بیاد پیشنهاد بده. خب از این قسمت بود. در کار چیز خاصی تو این بخش هم نداریم، اوکیش میکنیم تو اینجا ذخیره. این هم بخش تدوین بود که من روی صحبت کردم. خب بخش بعدی هم بخش نظرات است. اگر کدام نظر این بخش ها داشته باشید میتونید که اینجا اون نظرات رو ببینید و ترتیب بندیش رو بیاید ایجاد بکنید. اگر نظرات زیاد باشه میتونید که نظراتی که جدید هست اعمال بکنید. نظراتی که اکنون براتون داده شده رو تو این قسمت میاد براتون بالا میاره. خب زیرنویس هاست. تو این قسمت زیرنویس اگر ویدیویتون میخواید که زیرنویس را سپورت بکنه از اون حالا ویدیوتون اگر به زبان چینی هست تو این قسمت بیاد از اون زبان را بزنید، اون زبان خود را هم وارد بکنید تا بیاد به طور اتومات اگر سپورت بکند یوتیوب اون زیرنویس را میاد به طور اتومات ایجاد میکنه و تو اون قسمت جلسه من روی این نکته هم توضیح دادم. بخش بعدی هم حق نشر است. اگر ویدیوتون تو این قسمت که حالا اگر کدام کپی رایت تو این قسمت یا حق نشر از صدا یا مواد خام در داخل خورده باشه تو این قسمت میاد براتون میاره، میتونید که شما اقدام کنید. من قبلا این صدایی که من تو این قسمت هسته همین ویدیو که از تلاوت عبدالرحمن مسعد از تو این قسمت آمده حق نشر گفته باید داشته باشه. تو این قسمت میاد اقدام میکنید و چند نکته خیلی ساده است اون رو تک میکنید و که چرا ویدیوتون باید حق نشر
حق نشر نخورده باشه یا نگیره، اونا رو میاد یه چیزی تو این قسمت نوشته میکنه و اقدام میکنه سال تمام. خب براتون دوباره اوکی میشه، کار مشکل رفع میشه. خب در این بخش ما کار نداریم. این هم بود از این بخش که ما روی صحبت کردیم و بخش های بعدی هم که اینجا هستن این هم خیلی مهم نیستن. نکات مهم اونا بودن که حالا آمدم من روی صحبت کردم. این قسمت ها چیزی هم اینجا برامون جا نمونده. این قسمت ها میایم کوشش میکنیم که چیزهای اگر تو این بخش ها مونده باشه مهم میتونیم که بیایم اونا رو هم بیایم ببینیم. خب کسانی که حالا آمدن به خاطر بازدید از این ویدیو استفاده کردن که حالا از چی استفاده کردن، این مخاطبان آمد براتون گفته که آمدن 95% از تلفن استفاده کردم، 3% دیگه هم از رایانه همین لپتاپ و همچنان از تلویزیون، رایانه لوحی. خب در این قسمت هم میایم کسانی که حالا آمدن این قسمت استفاده کردن در کدام سنین بودن یا اون حالت که حالا آقایان بودن یا خانمان، تو این قسمت برمان گفته که اینجا هم گفته سنی و جنسیت. در قسمت بعدی هم ببینیم اینجا هم چیز مهمه تو این قسمت خاص نیست که ما بدونیم. چیزهای خاصی که بود که ما باید نظر بگیریم اون اول من براتون گفتم، اون رو آردم که این بخش اگر بر ما از این قسمت ها که باشه در ویدیو ما این قسمت میاد حالا ضربان را تو این قسمت برامون نشان میده که از ما از اینا نداره. خب آمده اوکی نکرده. خب زمان تماشا و مدت زمان متوسط اون قسمت برامون آمده گفته و همچنان تو این بخش بینندگان چگونه این فیلم را آمدن پیدا کردن یا پیدا میکنن در این قسمت برمان گفته 96% از بیننده ها از فیلم های کوتاه ویدیو این آمدن پیدا کردن و همچنان عبارت های جستجویی که استفاده کردن از این عبارت ها آمدن استفاده کردن. یه بخش دیگه هم بود که کدام کشورها آمدن بیشتر دیدن، اون بخش هم که یه جای بود در همین بخش ها. خب میتونید که تو اون قسمت هم شما پیدا بکنید که بیننده های اصلی کانالتون کیا هستن. میتونید با فهمیدن اون بخش شما همون محتوای درست را بیاید تولید بکنید. خب این قسمت بعدی هم آمده گفته به 5 مشترک تو اینجا آمده براتون جمع کرده این قسمت و همچنان اینجا هم کارمون تمام فکر کنم دیگر چی مهمی نمونده، فقط همون کشور هستش که میتونید که اون کشور هم بیاید همین جا ببینید. خب حالا من نمیدونم کجا تو این قسمت آمده. بخش بعدی هم میتونید که این بخش اینا رو بیاید حالا اگر ربطی به اینا میخوره بیاید. خب اینا فکر بکنم در قسمت همین تجزیه و تحلیل است که ما میتونیم اینا رو اعمال بکنیم برمان جزئیات چرا بیاره تو این قسمت. خب اونم مهم نیست. خب تا همین دم همه نکات مهم را من در همین جلسه توضیح دادم. خب یه قسمت دیگه هم تو این بخش هست. حالا شما میتونید اگر قرار باشه که شما یه تامنیل برای شارتتان درست کرده باشید از این قسمت امکان گذاشتن تامنیل نداره. در قسمت موبایل میاد زمانی که شما شارت را میگذارید در همان لابلایی که میگذارید اوکی میشه، سپورت میشه. در این قسمت روی اون ویدیویتون اگر شما برید اوکی بکنید اونجا همین آیکون همچون چیزی که من امروز برای شما پیش میبینید نشان داده میشه و میتونید که برید اون تامنیلتون رو انتخاب بکنید. خب همین
تفاوتش میان لپتاپ و موبایل هست که این ویژگی رو در قسمت لپتاپ نداره. خب البته در قسمت ویدیوهای شارتون میتونید از اونجا تامنیلتون رو بگذارید. تامنیل هم روی صحبت کردیم که چی فایده ها